اگه مهمونی و تولد تو راه داری، با این کیک آسون و راحت ازشون شیک پذیرایی کن. از طعم شکلاتی و بافت نرمش هم که دیگه نگم برات. قبل از هر چیزی ممنون میشم دکمه سابسکرایب رو بزنی و این افتخار رو بدی تا عضوی از کانال اکوکوک باشی. اگه زنگوله کنارش رو هم بزنی میتونی اولین نفری باشی که به محض آپلود ویدیو جدید ازش با خبر شی. یه پیمانه شیر، یه پیمانه روغن مایع، یک پیمانه شکر، نصف پیمانه پودر کاکائو داخل میکسر بریزید و مخلوط کنید تا یک دست بشه. یه پیمانه از مواد رو جدا کنید و کنار بذارید. به بقیه مواد 2 عدد تخم مرغ به دمای محیط رسیده اضافه و میکس کنید. داخل یه ظرف بریزید. به یه پیمانه آرد سفید، یه قاشق غذاخوری بیکینگ پودر و کمی نمک اضافه و هم بزنید. نصف قاشق چایخوری وانیل، روی مواد علک کنید. مخلوط کنید تا یه دست بشه. مواد رو داخل قالب 22 یا 24 سانتی که کاغذ روغنی انداختید بریزید. سطحش رو صاف کنید. 30 دقیقه داخل فر از پیش گرم شده با دمای 170 درجه سانتیگراد یا 340 درجه فارنهایت بذارید. کیکمون که پخته و سرد شد از قالب خارج کنید. دورش رو با چاقو آزاد کنید تا راحت تر در بیاد. برگردونید و کاغذ رو ازش جدا کنید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. دوباره داخل همون قالب برگردونید. برای خامه 250 گرم خامه قنادی رو با همزن بزنید تا فرم بگیره. وقتی فرم گرفت 2 قاشق از مواد شکلاتی رو به خامه اضافه و دوباره مخلوط کنید. روی کیک خامه بزنید و کاملا صاف کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی.
بقیه مواد شکلاتی رو با چند قاشق غذاخوری شیر مخلوط کنید تا روون بشه. روی خامه بریزید و صاف کنید. با قالب 2 ساعت داخل یخچال بذارید تا خودش رو بگیره. از یخچال خارج کنید و به اندازه‌ی دلخواهتون برش بزنید. اینم از بافت کیک شکلاتی خوشمزمون. امیدوارم این کیک رو درست کنید و لذتش رو ببرید. مطمئن باشید همه عاشقش میشن و دستورش رو ازتون میخوان. نوش جان. اگه از این ویدیو خوشت اومده اما وقتش رو نداری، بفرستش واسه دوستت تا برات درستش کنه. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدیومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید.